سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنین. سرگذشتی که میخوام امشب براتون تعریف کنم از طرف دوستی برامون فرستاده شده که گفتن من میخوام امشب سرگذشت مردی رو براتون تعریف کنم که حدود 60 سالشونه و یکی از دوستای صمیمی من هستن. من سالهاست باهاشون در ارتباطم و تو شرایط زندگیشون کامل هستم. سرگذشت جالبی دارن که تصمیم گرفتم برای دوستان کانالتون تعریف کنم که هم برای دوستان تجربه‌ای بشه و هم ازشون راهنمایی میخوام. راستش دوستم ازم راهنمایی میخواد ولی نمیدونم واقعا باید چی بهش بگم. واقعا ما با این مشکل بیچاره شدیم و نمیدونیم چی کار کنیم. ایشون گفتن میریم به سالها قبل، زمانی که دوست 60 ساله من اون سالها 15 سالش بود عاشق دختری میشه که تو محله خودشون زندگی میکردن. پدر و مادر محمد رضا تو روستا زندگی میکردن، روستایی که نزدیک یکی از شهرهای تهران بوده. اونجا محمد رضا به دنیا میاد و 3 خواهر و 2 برادرم داشته. وقتی که محمد رضا 5-6 ساله بوده پدر و مادرش تصمیم میگیرن که از روستا به شهر بیان. همون زمان خاله محمد رضا دختری به دنیا میاره و چون تو اون روستا همه یه جورایی خانوادگی بودن رسمشون بوده که بچه ها رو ناف بریده هم میکردن. اون زمان که دختر خاله محمد رضا به دنیا میاد این دختر رو ناف بریده محمد رضا میکنن و بعد از اون پدر و مادر محمد رضا به شهر میان و شروع به زندگی میکنن و سالها از اون موضوع میگذره. محمد رضا دیگه 15-16 ساله شده بوده که تو محلشون دختری رو میبینه که خانواده خوبی بودن. محمد رضا وقتی که معصومه رو میبینه از معصومه خوشش میاد و یه مدت که میگذره متوجه میشه که معصومه هم بهش علاقه داره. بعد از اون محمد رضا و معصومه دور از چشم خانواده هاشون به هم علاقه داشتن و نامه های عاشقانه رد و بدل میکردن. یه موقع ها با هم قرار میذاشتن و همدیگر رو میدیدن و دیگه یه جورایی وابسته به هم شده بودن. معصومه از یه خانواده ضعیف بوده که پدرم نداشته. مادرش بوده با 3 برادر که از معصومه بزرگتر بودن. اونا چون خانواده ضعیفی بودن برادراش هم اون موقع ازدواج کرده بودن و اونا هم وضع مالی خوبی نداشتن. کلاً یه خانواده فقیری بودن. ولی خانواده محمد رضا چون پدرش از وقتی که از روستا به شهر اومده بوده کار خوبی پیدا کرده بوده وضع مالی متوسطی داشتن. مادر محمد رضا اخلاقی که داشته این بوده که خیلی رو خانواده و اصیل بودن تاکید داشته. همش میگفته که ما خانواده داریم و اصیلیم. جد و آبادمون سرشناس بودن و اسم و رسم داشتن. محمد رضا که اخلاق مادرش رو میدونسته پیش خودش میگفته هیچ وقت خانوادم راضی نمیشن من با کسی مثل معصومه ازدواج کنم. ولی همیشه پیش خودش فکر میکرده که من تلاش خودم رو میکنم و هر طوری شده راضیشون میکنم. شاید الان چون سنم کمه نتونم حرفی بزنم ولی باید یکم صبر کنم تا به یه سنی برسم که بهم نگن عقلت نمیرسه و بچه‌ای. بعد میرم بهشون جریان رو میگم که من این دختر رو دوست دارم. این میشه که دیگه فکر و ذکر محمد رضا و معصومه پیش هم بوده. هر جا که میخواستن برن به هم خبر میدادن و گهگاهی که محمد رضا میخواسته با پدر و مادرش به روستاشون بره و 2-3 هفته ای رو بمونه ماتم میگرفته که چطوری میتونه 2-3 هفته معصومه رو نبینه. وقتی هم که میرفته و چند روز میمونده دلش پیش معصومه بوده و با هر بهونه‌ای بوده به سختی به شهر میومده که حتی برای چند دقیقه ای هم که شده بره و معصومه رو از نزدیک ببینه. خلاصه حسابی به هم وابسته شده بودن. از اون طرفم مادر معصومه که اوضاع خوبی نداشتن دلش میخواسته معصومه زودتر سر و سامون بگیره و بره و یه نونخور کمتر بشه.
هر خواستگاری که می اومده با معصومه بحث و جدل می کرده که باید بره تا یه نونخور کمتر تو خونه داشته باشن و یکی از اونا رو باید قبول کنه. معصومه طفلی که دلش پیش محمد رضا گیر کرده بوده مجبور بوده که هر بار یه بهونه‌ای بیاره که دست از سرش بردارن. یکی از برادرای معصومه که هنوز ازدواج نکرده بوده و تو خونه بوده خیلی بهش سختگیری میکرده. یه جورایی هم بو برده بوده که معصومه با کسی در ارتباطه که هر بار یه بهونه‌ای میاره. خلاصه این پسر و دختر هر دو تو فشار بودن. چه محمد رضا از سمت خانواده‌اش، چون هرچی بزرگتر می شده خانواده می گفتن که دختر خالت دیگه بزرگ شده و وقت شوهر دادنشه و باید برات دست و آستین بالا بزنیم و تکلیفشون رو معلوم کنیم. چه معصومه که طفلی از مادرش میشنیده که باید بری سر زندگی تو، من میخوام دیگه راحت زندگی کنم و دیگه نباید تو خونه ما بمونی. این همه خواستگار خوب داری، دیگه چه مرگته که یکیشون رو انتخاب نمی کنی و بری؟ آخه دختر بهونت چیه؟ حتی معصومه خواستگار سن بالا داشته که خودش زن و بچه داشته و معصومه رو برا زن دومش میخواسته، ولی چون خیلی پولدار بوده خانوادش خیلی مصمم بودن که معصومه رو بدن به اون آقا. ولی معصومه هر کاری میکرده که ازش یه بهونه‌ای در بیاره که هر کاری میکرده نمیشده، بلکه اون آقا خودش منصرف بشه و بره. ولی اون آقا هر چی که معصومه میگفته و هر بهونه‌ای که می آورده که یه کاری کنه که اون آقا ازش زده بشه، ولی اون آقا همه شرایط معصومه رو قبول میکرده و میگفته که من هیچ حرفی ندارم. یه روز که اون آقا قرار بوده بیاد برای صحبت‌های آخر، معصومه خودشو میزنه به مریضی و یه جوری وانمود میکنه که خیلی حالش بده و اون مراسمو به هم میزنه. روز بعد مادرش و برادرش رو تهدید میکنه که اگر دست از سرم بر ندارین من خودمو میکشم. من زن این پیرمرد نمیشم و خانواده‌ش هم که میبینن واقعا معصومه راضی نمیشه جواب رد میدن. خلاصه چند سالی با همه این مشکلات میگذره تا محمد رضا دیگه 18-19 ساله شده بوده و زمانی بوده که فشار خانواده خیلی بیشتر روش شده بوده. خانواده بهش فشار می آوردن که میخوایم بریم و با خالت صحبت کنیم و انگشتر ببریم. محمد رضا بدون اینکه بگه کسی دیگه ای رو دوست داره فقط میگفته من نمیخوام با دختر خالم ازدواج کنم. مادرش میگه چی میگی بچه؟ مگه دست خودته؟ ما صحبت کردیم، آبرومون پیش خواهرم میره، ما کلن طایفگی همین شکلی ازدواج میکنیم. این دختر ناف بریده توه و هیچ کس دیگه سراغش نمیره و همه میدونن این دختر برا توه. این نامزدی و ما باید حتما با دختر خالت داشته باشیم و باید هر طوری شده تو راضی بشی. تو باید حتما بری و دختر خالت رو عقد کنی. محمد رضا که میبینه هیچ مدل حریف خانواده‌اش نمیشه از خونه میره بیرون. چند روزی بی خبر میره خونه یکی از دوستاش که خانواده دل و پس میشن و بعد تهدیدشون میکنه که کاری به کار من نداشته باشین. معصومه که از بحث و جدل‌های محمد رضا با خانواده با خبر میشه بهش میگه ببین محمد رضا، من واقعا دیگه نمیتونم جلوی مادرم و برادرم وایسم. هر کدوم دارن یه چیزی میگن و سرکوب بهم میزنن. میترسم آخرم کاری کنن که مجبور بشم با یکی دیگه ازدواج کنم. تو رو خدا بیا و یه قدم جلو بذار. محمد رضا میره و به خانواده‌اش میگه که من یه دختری رو میخوام و دلم میخواد باهاش ازدواج کنم. وقتی که این حرفو میزنه خانواده‌اش کلی ناراحت میشن و کلی تو خونه دعواشون میشه. اونا میگن آخه این دختر کیه؟ خانواده‌اش کیان؟ تو چطوری باهاش آشنا شدی؟ آخه چرا میخوای آبروی ما رو ببری؟ خلاصه کلی با هم بحث و جدل میکنن و محمد رضا که میبینه هوا پسه میره از خونه بیرون. از اون طرف پدر محمد رضا
دور از چشم خانوادش رفته بوده و با خانومی آشنا شده بوده و اون خانوم رو صیغه کرده بوده. محمد رضا چند وقتی بوده که به رفت و آمدهای پدرش مشکوک شده بوده و خیلی دلش میخواسته یه سوژه‌ای پیدا کنه که بتونه نظر پدرش رو با نظر خودش همراه کنه. اون روز که از خونه زد بیرون، میره دنبال پدرش که متوجه بشه که چی کار میکنه و شکش به یقین تبدیل بشه. از اون روز تصمیم میگیره که هر روز پدرش رو تعقیب کنه که ببینه چی دستش میاد. از اون طرفم میره و معصومه رو در جریان کارش قرار میده و به معصومه میگه حالا که این همه تحمل کردی، بیا چند وقت دیگم تحمل کن ببینم چی کار میتونم بکنم. وقتی که محمد رضا این حرفو به معصومه میزنه، معصومه میپرسه که چی شده؟ از کی میخوای سوژه داشته باشی؟ محمد رضا میگه من اگر بتونم از پدرم یا تو بگیرم و نظرشو با نظر خودم یکی کنم، دیگه مادرم هم نمیتونه مجبورم کنه که با دختر خالم ازدواج کنم. یه روز که با پدرش نشسته بوده، وقتی که میبینه همه سرشون گرمه و پدرش هم داره تلویزیون نگاه میکنه، آروم میره کنارش میشینه و بعد به پدرش میگه ببین بابا، من خوب میدونم که تو داری چی کار میکنی. حتی شبایی که از خونه میری بیرون من میدونم کجا میری. پدرش که با حرفای محمد رضا شوک شده بود میگه حالا که چی؟ من باید چی کار کنم برات؟ محمد رضا میگه من کار سختی ازت نمیخوام بابا، فقط اگر میخوای من نرم و جریان رو به مامان بگم باید با من همراه بشی، چون من واقعا معصومه رو دوست دارم و عاشقشم. پدر محمد رضا که خیلی هم از زنش میترسیده و هر کاری میکرده که از این موضوع با خبر نشه، به محمد رضا میگه ببین پسرم، من خیلی دوست دارم و دلم میخواد که تو هر کسی رو خودت میخوای رو انتخاب کنی، ولی خب خودت خوب میدونی که من چقدر از مادرت میترسم. تو بیا یه کاری کن. محمد رضا میگه چی کار کنم بابا؟ هر کاری بگین میکنم. پدرش میگه تو بیا فعلا این دختر رو صیغه کن که به هم محرم بشین. وقتی که باهاش محرم بشی و اینا متوجه بشن، دیگه هیچ کسی هیچ کاری نمیتونه بکنه. اون موقع منم بهتر میتونم ازت طرفداری کنم، ولی الان نمیتونم برم بهشون بگم که محمد رضا یه دختر دیگر رو دوست داره و شما دست از سرش بردارید که بره و با اون دختر ازدواج کنه. من تنها راهی رو که به نظرم میرسه همینه که این راه رو بذارم جلوی پای تو. محمد رضا یه روز میره خونه معصومه و اینا رو با مادر معصومه مطرح میکنه و جریان رو بهش میگه که من خیلی معصومه رو دوست دارم، چند ساله که به پاش و به امید رسیدن بهش نشستم، ولی خب این مشکلم دارم. اگه شما با من راه بیایید، من معصومه رو فعلا صیغه کنم که به هم محرم بشیم، بعد میرم و بهشون میگم که ما با هم محرم شدیم و معصومه زنمه. اون موقع دیگه هیچ کسی هیچ کاری نمیتونه بکنه. پدرم هم از تصمیمم با خبره و پشتیبانمه. خانواده معصومه که میبینن اینا خیلی به هم وابسته شدن و چند ساله که با هم رابطه دارن، از طرفی هم دیگه همسایه ها چند بار اینا رو با هم دیدن، مجبور میشن که قبول کنن که محمد رضا و معصومه به هم محرم بشن. به محمد رضا میگن فقط باید قول بدی که به حرفات عمل کنی. الانم چون پدرت راضیه ما قبول میکنیم که شما با هم محرم بشین. پدر محمد رضا یه روز به خواسته محمد رضا میره و با مادر معصومه صحبت میکنه که ما این مشکل رو داریم و فقط اگر شما این کار رو قبول کنین مشکلمون حل میشه. خلاصه که معصومه با محمد رضا محرم میشن و حتی میرن یه اتاق با هم میگیرن و با هم میرن سر زندگیشون، ولی خیلی یواشکی و پنهانی از بقیه. محمد رضا میره با خانواده‌اش صحبت میکنه که من یه کار جدید پیدا کردم و باید شبا رو همونجا بمونم. ما چند نفریم که با هم یه اتاق بهمون دادن که باید اونجا بمونیم و مواظب باشیم. وقتی که معصومه و محمد رضا
میرن و با هم زندگی میکنن، بازم محمد رضا بس دست بردار نبوده. هر چند روز یه بار میرفته پیش خونوادش و بهشون میگفته که تو رو خدا کاری کنین که دختر خالم بره و با یکی دیگه ازدواج کنه. من اصلا دلم نمیخواد که باهاش ازدواج کنم. ولی هیچ کس تو خونه گوشش به حرفای محمد رضا بدهکار نبوده. البته یه دلیل دیگم که باعث شده بوده خانواده بی خیال دختر خاله نشن این بوده که پدرش وضع مالی خیلی خوبی داشته. مادر محمد رضا میگفته به غیر از این که دختر خالت ناف بریده توه، از اون طرف باید از خداتم باشه و نباید از دستش بدی. مردم آرزو دارن با همچین دختری ازدواج کنن. ببین پدرش چقدر زمین و مال و اموال داره. همه اینا بعدها به تو میرسه و وضع و اوضاعت خیلی خوب میشه. محمد رضا چند وقتی که با معصومه بوده و با هم زندگی میکردن میبینه فایده ای نداره. هر وقت که اسم معصومه رو میاره تو خونه قوقا میشه. به خاطر همین تصمیم میگیره که بره و بهشون بگه که با معصومه محرم شده. یه روز که میره به خونواده‌اش سر بزنه جریان رو برای مادرش تعریف میکنه. مادرش وقتی که جریان رو میفهمه شروع میکنه به داد و فریاد و خودشو زدن. هر کاری که از دستش برمی اومده انجام میداده که هر طوری شده این دختر رو از چشم پسرش بندازه. حتی یه روز میره و با معصومه صحبت میکنه و تهدیدش میکنه. ولی معصومه میگه به من چه ربطی داره؟ فعلا ما با هم محرمیم و من از خونه پسرت بیرون نمیرم. من فعلا زنش هستم و تو خونه داریم با هم زندگی میکنیم. وقتی که مادر محمد رضا میبینه که هر کاری میکنه هیچ فایده ای نداره، یه روز میاد و به پسرش میگه ببین پسرم، من دیگه راضیم. فقط تو یه چند وقت دیگه بذار پنهون بمونه تا من یه جوری یه راهی پیدا کنم و برم با خالت صحبت کنم و جریان رو بهش بگم که کدورت پیش نیاد. این حرفایی که مادر محمد رضا بهش میزده نقشه‌ای بوده که برای محمد رضا و معصومه کشیده بوده. محمد رضا که از همه جا بی خبر بوده خوشحال میشه که بالاخره تونسته مادرش رو راضی کنه. اون زمان میگذره و چند وقتی که میگذره مادر محمد رضا شروع میکنه نقشش رو عملی کردن. میره و به معصومه تهمت میزنه و به محمد رضا میگه ببین تو الان این دختر رو گرفتی از یه خانواده ضعیف. برادراش هیچ کدوم کار درست حسابی ندارن. چند نفر دیدن که این دختر وقتی که بیرون میره با مردای مختلفی میگه و میخنده و رفیق داره. این پسرم روی سادگیش بذاریم یا این که روی این بذاریم که یه مدت با معصومه بوده و دیگه از اون هیجان افتاده که چقدر دوستش داره، یا شاید هم این بوده که مال و اموالی که شوهر خالش داشته هوش از سرش برده بوده. خلاصه به این چند دلیل پیش خودش میگه من چقدر باید حوصله داشته باشم، چقدر باید با اینا کل کل کنم، من چقدر خودمو باید تو درد سر بندازم. پیش خودش میگه الان یه مدتی که دارم با نداری با معصومه زندگی میکنم. چقدر نداری آدمو عذاب میده. ولی اگه برم و با دختر خالم ازدواج کنم شوهر خالم بهم خونه میده، زمین میده، اون موقع راحت میتونم زندگی کنم. این چه کاری بود که من از اول کردم؟ اینم که مادرش بهش میگه که معصومه رفیق داشته و چند نفر با مردای مختلف دیدنش باعث میشه که معصومه دلشو بزنه. خلاصه محمد رضا همه این شرایط رو کنار هم میچینه و یه روز میاد به معصومه میگه ببین معصومه، من هرچی تلاش میکنم نمیتونم خانواده‌مو راضی کنم. تو یه جوری خودت از زندگی من برو بیرون. عقدم که نیستیم، یه صیغه محرمیت که بیشتر نخوندیم. معصومه طفلی که هم از مادرش میترسیده و هم از برادراش که دوباره بره اون موضوع رو بهشون بگه که محمد رضا بهش چی گفته، کلی گریه میکنه، به پاش میافته. ولی از اون طرف مادر محمد رضا داشته کاراشو میکرده و کلی وسیله خریده بوده که برن دختر خالش رو عقد کنن. از یه طرف داشته کاراشون رو پیش میبرده
که برن عروس جدید و بیارن و معصومه چون خبر از اون طرف نداشته دائم به پای محمد رضا می افتاده و التماس و گریه و زاری می کرده. محمد رضا با بیرحمی معصومه رو از خودش میرونه و میگه نمیشه، ما اصلا از اولش هم اشتباه کردیم. محمد رضا که کلی داد و بیداد میکنه و از خونه میره بیرون، یک سره میره پیش صاحب خونه، به صاحب خونه میگه که باید پول پیش این خونه رو به من برگردونی. ما داریم از این خونه میریم و معصومه رو هم رها میکنه و میره. معصومه طفلی که دیگه چاره ای نداشته میره اون موضوع رو به مادرش و برادراش میگه. دیگه برادرش که میشنوه کلی کتکش میزنه که ما از اولا بهت گفتیم که این پسر به درد تو نمیخوره، ولی انقدر رفتی و اومدی و آبرو ریزی کردی، هرچی که گفتی نه، خونوادش راضی ان و پدرش جریان رو میدونه، کاری کردی که ما رو راضی کردی. بازم به حرف ما گوش نکردی و پا شدی و رفتی و باهاش محرم شدی. حالام خودت میدونی، خودتو بدبخت کردی. از اون طرف برادر دیگهش که میفهمه میگه ما میریم با محمد رضا دعوا میکنیم و میکشیمش. چرا باید این کارو با خواهر ما کرده باشه؟ مگه مملکت قانون نداره؟ خلاصه چند روزی بین خودشون میدوختن و میشکافتن که چیکار کنن که حق محمد رضا رو بذارن کف دستش. چند روزی که میگذره و یکم از عصبانیتشون کم میشه، میگن حالا اصلا ما بریم اونو بکشیم، چه فایده ای داره؟ فقط خودمونو بدبخت میکنیم. حالا این اتفاقیه که افتاده و کاری نمیتونیم بکنیم. این طرف که معصومه و خونواده حسابی درگیر و ناراحت بودن، محمد رضا و خونوادهش خوشحال و سرگرم بودن و داشتن کارای نامزدی محمد رضا و مبینا رو میکردن. محمد رضا و مبینا با هم عقد میکنن و قرار میشه که برگردن شهر محمد رضا و اونجا یه خونه بگیرن و بعدم عروسی کنن. وقتی که عروسی رو میارن، معصومه متوجه میشه، چون زودتر از اومدن عروس و دوماد خونواده‌شون میان و خونه‌شون رو چراغونی میکنن و محله رو. چون معصومه و محمد رضا برای یه محله بودن، معصومه از تو خونه‌شون همه ماجرا رو میدیده. معصومه شنیده بوده که قرار محمد رضا یک سالی مبینا رو بیاره خونه پدرش اینا زندگی کنن تا محمد رضا کاراشو بکنه و خالش هم یکم وسایل برا دخترش بخره و بعد هر کدوم جدا بشن. اون شب عروسو که داشتن می آوردن، اون چراغونی، اون مهمونا، اون شادی که بوده، معصومه همه رو از بالای پشت بوم خونهشون می دیده. کل اون شب داشته از ناراحتی گریه میکرده و اشک میریخته. پیش خودش فکر میکرده که چقدر محمد رضا رو دوست داشت، چقدر جوانیش رو گذاشت. حالا چی شد؟ چه بلایی سرش اومد؟ ولی خب دیگه کاری از دستش بر نمی اومده. حتی معصومه که دیدن همسایه ها رفتن تو کوچه و جمع شدن که عروسی رو تماشا کنن، فقط اشک میریخته و میگفته منم میرم از پشت در یواشکی نگاهشون میکنم. معصومه میره پشت در خونهشون و وقتی که چند دقیقه ای وای میسته، میبینه که خیلی حالش بده. سرگیجه و حالت تهوع شدیدی داشته، اصلا نمیتونسته روی پاش بند بشه. ولی خب با همه اون حالتهایی که داشته، بازم کلی به خودش فشار میاره و تو اون جمعیت میمونه و دل نمیکنه که برگرده تو خونه. یکم که با همسایه ها تو کوچه و دم در خونهشون وای میسته و عروس و دوماد رو نگاه میکنه، عروس و دوماد با رقص و شادی میرن تو خونه و در خونه رو میبندن. معصومه وقتی که میبینه عروس و دوماد رو بردن تو خونه، اونم برمیگرده تو خونه خودشون. وقتی که میاد تو خونه، برادرش کلی کتکش میزنه که دختر تو آدم نشدی؟ این پسر بهت بیوفایی کرد، این همه بلا سرت آورد، حالام رفتی داری شادیشو نگاه میکنی و حسرت میبری؟ اون شب کلی کتک میخوره و میره تو اتاق و میخوابه. فردای اون روز وقتی که بیدار میشه، میبینه که حالش بده. حال بدش از دیشب ادامه داشته. وقتی که حساس میشه، متوجه میشه که این حالت بدش علائمی داره که همش علائم بارداریه.
خیلی دلهوله میگیره، ولی به کسی چیزی نمیگه و خودش میره آزمایشگاه و آزمایش میده که ببینه بارداره یا نه. تازه حالا مشکلش چند برابر شده بوده. مونده بوده که چی کار کنه. بره به مادرش چی بگه؟ به برادراش چی بگه؟ به محمد رضا چطوری خبر بده؟ آخه چی کار کنه این وسط؟ تنها فکری که به ذهنش میرسه این بوده که این یه نشون میتونه براش امیدوار کننده باشه. پیش خودش میگه من این بچه رو نگه میدارم تا زمانی که پدر و مادر محمد رضا و مادر و برادر خودم متوجه نشدن چیزی به کسی نمیگم. چون اگه هر کدوم متوجه بشن چون سن بارداریم هم کمه میگن برو بچه رو سقط کن. من این بچه رو نگه میدارم و به امید این که شاید محمد رضا با این دختر نساخت یا اینکه دوباره اونم طلاق داد برمیگرده پیش من. بچه رو میبرم و بهش میگم این بچه برا توه. وقتی که ببینه بچهش رو دست من مونده حتما دوباره به من برمیگرده. خلاصه هر طوری بوده معصومه تا 4 ماه به هیچ کس حرفی نمیزنه و هیچ کس از بارداریش خبر نداشته. تو این چند ماه چون دختر خوشگلی بوده خواستگارای کمی هم نداشته. مادرش هم هر بار بهش میگفته بازم باید یکی رو پیدا کنی و بری. حالام که چند وقت رفتی و دوباره برگشتی آبروریزیت زیادتر شده و باید حتما با یکی ازدواج کنی. از طرفی محمد رضا که از اول قرار بوده 1 سال خونه پدر و مادرش بمونه و بعد بره زودتر کارش درست میشه و یه خونه میخره و با مبینا میرن سر خونه و زندگیشون. وقتی که محمد رضا و مبینا میرن سر خونه خودشون به خاطری که اون خونه رو پدر مبینا براشون خریده بوده دیگه مبینا همه کاره خونه شده بوده. همیشه حرف اول و آخر حرف مبینا بوده و محمد رضا نمیتونسته هیچ حرفی بزنه. محمد رضا مجبور بوده صبح تا شب بره و برا پدر مبینا کار کنه که اونم یه مبلغ خیلی کمی بهش حقوق بده یا نه. حرفش هم این بوده که تو قبلا حقوق تو جلو گرفتی و خونه خریدی. اینم که دارم یکم حقوق بهت میدم یه جورایی به خاطر دخترمه و بهت لطف میکنم. معصومه از اون زمانی که با محمد رضا زندگی میکرده با یکی از خواهرزاده های محمد رضا خیلی صمیمی بوده. این رفاقتشون هنوزم ادامه داشته. به خاطر همین یه روز فکر میکنه بره و موضوع رو براش تعریف کنه. بعدم یه روز میره خونهشون و بهش میگه من از محمد رضا باردارم. اول ازش میپرسه که از محمد رضا خبر داری؟ از زندگیش خبر داری؟ با زنش با هم رفیقن؟ اونم شروع میکنه به تعریف کردن از زندگی محمد رضا و زنش. به معصومه میگه زندگیش که خیلی خوب نیست. از طرفی اینقدر مبینا همه زندگی رو دست خودش گرفته و همه جوره فرمان میده که محمد رضا حق نداره حتی نطق بکشه. تمام اختیار این زندگی دست مبینا و برادرها و پدرشه. اصلا محمد رضا هیچ نقشی تو اون زندگی نداره. هم داره حسابی زیر دستشون کار میکنه و هم همه اختیار زندگیش دست اوناست. معصومه بهش جریان رو میگه و بعد بهش میگه چه فکری کرده. ولی خواهرزاده محمد رضا میگه والا معصومه جان خودت میدونی، ولی من اگه جای تو بودم اصلا صداشو در نمی آوردم. یه کاری بکن خودت، چون الان اگر حتی تو حرفی هم بزنی فقط آبروی خودتو ریختی. معصومه که خودش هم از اولش میترسیده که بره جریان رو مطرح کنه میره و یه خواستگاری که چند وقتی بوده میومده و میرفته و سن بالایی هم داشته رو میبینه و بهش میگه ببین آقا من یه رازی دارم که باید با شما در میون بذارم. همینطور که شما میدونید من یه چند وقتی با یه آقا پسری محرم بودم و باهاش رابطه داشتم. الانم ازش باردارم و 4 ماه همه. من تصمیم گرفتم واقعیت رو به شما بگم
که اگر میخوایی با هم ازدواج کنی من شرطی دارم که شرط ازدواجمه که از این ماجرا چیزی به کسی نگی. اگر شرطمو قبول داری که من باهات ازدواج میکنم. اون آقا بهش میگه باشه، اشکالی نداره. من انقدر تو رو دوست دارم که اصلا این موضوع برام مهم نیست. اون بچم بالاخره به دنیا میاد و خودت مادری و بزرگش میکنی. اصلا نگران این موضوع نباش. الان فعلا من چیزی به خانوادت نمیگم، ولی بالاخره تو الان 4 ماهته و تا ما ازدواج کنیم و بریم سر خونه و زندگیمون خیلی طول نمیکشه که بقیه متوجه میشن. ولی بهت قول میدم که الان چیزی به کسی نمیگم که تو شرایط بدی قرار نگیری. معصومم با اینکه اصلا از اون آقا خوشش نمی اومده و خیلی ازش بزرگتر بوده، ولی خوشحال میشه و میره باهاش ازدواج میکنه و میرن سر خونه و زندگی خودشون. مادر و برادراشم خوشحال بودن که بالاخره این دخترم ازدواج کرد و رفت. یه چند وقتی که میگذره، وقتی که میبینه دیگه ظاهرش کاملا مشخص شده، میره و جریان رو برای خانواده‌اش تعریف میکنه که من از محمد رضا باردار شدم و بعد از ازدواجش خودمم متوجه شدم. بعدم همه ماجرا رو با این آقا در میون گذاشتم که این آقام قبول کرد. با وجود بارداریم با هم ازدواج کرد و همه موضوع رو خودش میدونه. خانواده‌اش هم دیگه حرفی نمیزنن و میگن حالا که دیگه گذشته و شوهرش هم که بچه رو قبول کرده و مشکلی نداره. چند وقتی میگذره و پسر معصومه به دنیا میاد، ولی مشکلات معصومه تازه شروع میشه. با اینکه معصومه همه موضوع رو براش تعریف کرده بوده و شرط ازدواجشون بوده، ولی شوهرش همیشه به معصومه مشکوک شده بوده. با خودش میگفته که هر چی بوده و هر اتفاقی افتاده بوده قبل از اومدن من تو زندگیش بوده و اصلا مهم نیست. ولی هر موقع که معصومه ساکت یه گوشه نشسته بوده و فکر میکرده، بهش میگفته چیه؟ نکنه هنوز تو فکر محمد رضایی؟ یا اگر جایی میخواستن برن که معصومه حوصله‌شو نداشته که بره، بهش میگفته چیه؟ با من نمیخوای بیای؟ خجالت میکشی من همراهت باشم؟ اگه محمد رضا بود حتما میرفتی. اشتباهی که معصومه تو اون زمان کرده بوده این بوده که با این آقا وقتی که ازدواج میکنه همه موضوع رو یه جورایی باهاش در میون میذاره. این مرد محرم خودش میدونسته و هرچی اتفاق بد براش افتاده بوده رو گریه میکرده و براش تعریف میکرده و یه جورایی درد و دل میکرده. حتی از اون اول که تازه با محمد رضا آشنا شده بوده و سن کمی داشته که عاشق هم شده بودن و باید همدیگر رو میدیدن، همه رو تعریف کرده بوده. تا حتی شب عروسیش که چقدر براش گریه کرده بوده و هنوزم امید داشته که با زنش نسازه و دوباره بیاد سمت معصومه و معصومه رو بگیره، همه رو برای شوهرش تعریف میکنه. شوهرشم که خودش بددل بوده با حرفای معصومه حساستر و بددلتر شده بوده و به عشق بین معصومه و محمد رضا بیشتر یقین پیدا کرده بوده. دست از پا خطا میکرده، بهش میگفته تو هنوز عاشق محمد رضایی و منو به خاطر آبروریزی که کرده بودی و میخواستی خانوادت نفهمن انتخاب کردی. معصومه یه چند وقتی رو تحمل میکنه، ولی وقتی که دیگه از دستش خسته میشه و میبینه خیلی اذیتش میکنه و کتکش میزنه، بهش میگه من اصلا به این زندگی رو دیگه نمیخوام. من که کار بدی نکرده بودم. شرایطمم اول بهت گفتم، خودت قبول کردی، ولی حالا که انقدر اذیتم میکنی و کتکم میزنی دیگه خسته شدم و نمیخوام باهات زندگی کنم. بعدم میره و به مادر و برادراش جریان رو میگه که خیلی اذیتم میکنه و کتکم میزنه، از دستش خسته شدم و نمیخوام باهاش زندگی کنم. برادرش که اون زمان با مادرش زندگی میکرده حالا دیگه ازدواج کرده بوده. وقتی که معصومه این حرفا رو میزنه بهش میگه باشه،
میخوای برگردی برگرد. این آقا حق نداره تو رو کتک بزنه. اون موقع شرایط رو قبول کرده، ولی حالا یا خسته شده از دستت یا بددلیش باعث شده که ازت کناره گیری کنه. نمیخواد بمونی. طلاق تو بگیر و برگرد. معصومه میره وسایلش رو جمع میکنه و با پسرش برمیگرده خونه مادرش اینا و از اون مردم طلاق میگیره. معصومه میاد با پسرش خونه مادرش اینا و چند وقت بعد میره از همون خواهرزاده محمد رضا که باهاش ارتباط داشته آدرس محل کار محمد رضا رو میگیره و یه روز میره پیش محمد رضا و جریان رو بهش میگه. به محمد رضا میگه ببین محمد رضا، تو اینطوری منو بدبخت کردی. من شب عروسی پشت در خونمون وایسادم و با همه هم محله یا چقدر اشک ریختم و همه اتفاقاتی که تو اون مدت براش افتاده بوده رو تعریف میکنه. محمد رضا بهش میگه ببین معصومه، تو خودتو بذار جای من اون موقع دستم خالی بود. اینا وضع مالیشون خیلی خوب بود. همه چیز برام مهیا بود. مادرم از اون طرف ناراحتی میکرد. خونوادم همه ناراضی بودن. از اون طرفم به گوشم رسید که تو رو با چند نفر دیگه دیده بودن. وقتی که میگه تو رو با چند نفر دیگه دیده بودن، معصومه خیلی ناراحت میشه. میگه این حرفو کی زده؟ منو با کی دیده بودن؟ من که از سن کمم تو رو انقدر دوست داشتم. تو که میدونستی که من چقدر عاشقتم. به خدا محمد رضا، اینا بهت دروغ گفتن و خواستن برا من حرف در بیارن که منو از چشمت بندازن. بعدم قسم میخوره که به عشقمون قسم میخورم که من به غیر از تو به هیچ مردی حتی فکرم نمی کردم. اونجا بوده که تازه محمد رضا متوجه میشه که اون زمانو با شرایطی که داشته خیلی سادگی کرده و نباید به این زودی جا میزده و دلش از معصومه زده میشده. بعدم به معصومه میگه ببین معصومه، من هنوزم بعد از چند سال تو رو دوست دارم. الانم که دیدمت فهمیدم که واقعا چه اشتباه بزرگی کردم. ولی خب الان تمام اختیارات زندگی من دست زنمه و نمیتونم هیچ حرفی بزنم، چون از روز اول هر سرمایه‌ای که من داده شده، کاری که دارم، حتی ماشینی که زیر پامه، همه وابسته به برادر زنام و پدر زنمه. حتی اگر خودمم بخوام بیام و با تو زندگی کنم دیگه نمیتونم. معصومه بهش میگه آخه تکلیف این بچه چی میشه؟ این بچه هم پسر توه. ولی محمد رضا میگه من این بچه رو قبول نمی کنم. حتی اگر بیایی به خونواده‌م بگی اونام قبول نمی کنن. به نظر من خودت این بچه رو بزرگ کن. منم یه جورایی کمکتون میکنم. قول نمیدم که هر ماه یه مبلغ مشخصی رو بهت بدم، چون اختیار پولم هم دست خودم نیست. ولی تلاش میکنم یه موقع هایی که بتونم هر مقدار پولی که بتونم بهتون میرسونم. فعلا برو دنبال زندگی تو، فکر این بچه رو خراب نکن. معصومم برمیگرده خونه با گریه و زاری و به برادراش میگه که رفته و با محمد رضا صحبت کرده و بهش گفته که این بچه مال توه، ولی محمد رضا قبول نکرده. یکی از برادراش میگه مگه مملکت قانون نداره که هر کی هر کاری دلش خواست بکنه و گردن نگیره؟ من فردا میرم از دستش شکایت میکنم. هر چی میخواد بشه بشه. میخواد زندگیش به هم بخوره، میخواد هر اتفاقی بیفته. میرم شکایت میکنم، تمام مراحل قانونیشم طی میکنم که مجبور بشه بیاد این بچه رو ببره. تو یه زن دست تنها و بدون هیچ پشتوانه مالی چطوری میخوای این پسر بچه رو بزرگ کنی؟ الان خودت جوونی و اگر این بچه گردنت نباشه میتونی دوباره ازدواج کنی، ولی الان با یه بچه کی میاد با تو ازدواج کنه؟ ولی اون بی غیرت این پسر بچه‌شو باید خودش جمع جور کنه و جورشو بکشه.
تو این فکرها بودن که یکی دیگه از برادراش میگه ای بابا برادر من، تو تازه میخوای راه دادگاه رو پیش بگیری، تازه بری شکایت کنی، اصلا کو پول وکیل و شکایت، کلی باید برای این کارا پول خرج کنی، کو تا قبول کنن یا نکنن که این بچه پسر اینه، تازه چی دست ما رو بگیری و ول کنی. برادرش میگه من یه خانواده ای رو میشناسم که وضعیت متوسطی دارن و چند سال ازدواج کردن و بچه دار نشدن. اگر بریم باهاشون صحبت کنیم این بچه رو ازمون میخرن. اینجوری ما این چند وقت به یه جایی شاید برسیم. این همه خواهرمون بدبختی کشیده، حداقل یه پولی دستشو بگیره و از شر این بچم خلاص بشه. این پسر بچه 2 ساله رو میخواد چیکار کنه؟ فکراشونو که میکنن میرن و به معصومه میگن که این بچه فایده ای نداره، یه عمر باعث بدبختی و سرشکستگیت میشه. این خانواده بچه ندارن، بالاخره بزرگش میکنن و به یه جایی میرسوننش. معصومه اولش خیلی ناراحت میشه، ولی یکم که عاقلانه تر فکر میکنه میبینه که برادراش راست میگن. وقتی که خودش نون نداره بخوره و ووال گردن مادر و برادراشه، این بچه رو چطوری میتونه سر و سامون بده؟ به برادراش میگه خیالم راحت باشه که خانواده خوبی هن. شما اونا رو میشناسین؟ اونا میگن آره، خیالت راحت از این بابت. معصومه هم که چاره ای نداشته میگه باشه. روز بعد کارای بچه رو میکنه و پسر بچه 2 سالش رو میسپاره به برادراش. اونام بچه رو میبارن و میسپارن به اون خانواده. یه پولی هم ازشون میگیرن و خیلی خوشحال برمیگردن خونه. نصف اون پول رو میدن به معصومه و نصفش هم بین خودشون تقسیم میکنن و میگن خب دیگه از شر بچه خلاص شدیم. اون خانواده که بچه رو به فرزندخوندگی قبول کرده بودن میرن کاراشو انجام میدن به اسم خودشون و دیگه از اون به بعد شروع میکنن به بزرگ کردن بچه. چند سال از اون ماجرا میگذره که دیگه پسر معصومه 6-7 ساله شده بوده که خود اون خانواده بچه دار میشن. دیگه محبتشون به این بچه کم میشه و یه جورایی دلشون میخواسته که بچه رو بسپارن به یه خانواده دیگه که راحت بتونن بچه خودشونو بزرگ کنن. چند وقتی که از بچه دار شدنشون میگذره، یه روز یه آقایی که هم این خانواده رو میشناخته و هم محمد رضا رو میشناخته و در جریان کامل اتفاقاتشون بوده، یه روز میگه این بچه پدر داره، پدرش هم وضع مالی خیلی خوبی داره. چرا نمیرید به پدرش بگید که ما یه زمانی بچه نداشتیم و بچه شما رو خریدیم، ولی حالا خودمون بچه دار شدیم و شما بیایید بچه‌تون رو ببرید. اول فکر میکنن که برن و جریان رو به پدر بچه بگن، ولی یکم که دست میکنن میترسن که برن جریان رو لو بدن. میترسن که خبر پخش بشه و از طرف قانون بهشون ایراد بگیرن که شما چرا این بچه رو خریدین. هی دست میکردن و اون زمان محمد رضا دیگه خودش صاحب 3 دختر شده بوده و زندگیشم رو روال بوده. از طرفی یه آقایی بوده که ایرانی نبوده و چند سالی بوده اومده بوده ایران و با یه خانمی آشنا شده بوده و ازدواج کرده بوده. دوست محمد رضا بوده. مرد ثروتمندی بوده که تو شهری که محمد رضا زندگی میکرده زمینای زیادی داشته. یه روز به محمد رضا میگه بیا با هم شریک بشیم و ساخت و ساز کنیم. چون تو ایرانی هستی و شیعه، ولی من ایرانی نیستم و شیعه هم نیستم، یه جاهایی کارم به بنبست میخوره، ولی اگه تو باشی کارم بهتر پیش میره. چند سالی با محمد رضا با هم همکار و شریک شده بودن و تو اون مدت با خانم ایرانیش به مشکل میخوره و از هم جدا میشن.
چند سالی که با محمد رضا کار میکرده، یه روز به محمد رضا میگه من میخوام برم کشور خودمون که به خانوادم سر بزنم و چند ماهی طول میکشه. محمد رضا قبول میکنه و اون آقا برمیگرده به کشور خودشون که به خانواده‌اش سر بزنه. وقتی که میره، چند وقتی که میگذره خبر میرسه که فوت شده. وقتی که اون آقا فوت میکنه، خانمش که مدت‌ها بوده دیگه باهاش به مشکل خورده بوده و چون بچه دارم نشده بودن، میاد و به محمد رضا میگه تکلیف این زمینا چی شده؟ بیا تکلیف زمینای شوهرم رو مشخص کن. محمد رضا میگه درسته ما با هم همکار بودیم، ولی خب ما با هم شراکت میکردیم دیگه، مال و اموالمون با هم یکی شده بود. طوری نیست که فقط همه اون زمینا برا شوهر تو باشه. تازه تو که دیگه باهاش زندگی نمی کردی، الانم چیزی بهت نمیرسه. اون خانم وقتی میبینه محمد رضا قبول نمیکنه که چیزی بهش بده و اونم مدرکی نداره که بتونه ثابت کنه که این زمینا برا شوهرشه، از خیر زمینا میگذره و برمیگرده به روستاشون و چند وقت بعدم فوت میکنه. حالا دیگه نه اون آقا بوده و نه زنشو نه بچه‌ای داشتن که پی زمینا رو بگیره. هیچ کس هم از زمینای اون آقا خبر نداشته. محمد رضا که میبینه موقعیت خوبیه، شروع میکنه به ساخت و ساز همون زمینا. چند سالی که میگذره وضع مالی خیلی خوبی پیدا میکنه. طوری میشه که تو شهرشون اسم و رسمی پیدا میکنه و دیگه همه روش حساب میکردن. اون زمان تو شهر اسم و رسمش افتاده بوده سر زبونا و اون آقایی که جریان واگذاری پسرشو به اون خانواده میرسونده پیش خودش میگه این خیلی ناعادلانه است. محمد رضا وضع مالی به این خوبی داشته باشه و اون وقت یه دونه پسرش تو اون خونه و با وضع مالی نه چندان خوبی زندگی کنه. به خاطر همین تصمیم میگیره بره و جریان رو به پسرش بگه. یه روز میره و به پسر محمد رضا میگه حالا که دیگه تو نوجوان شدی و 15-16 سالته، باید جریان رو بدونی. بهش میگه که پدر واقعی تو محمد رضاست و بعدم کل جریان رو براش تعریف میکنه و بهش میگه خودت برو به محمد رضا بگو که منم پسر تو هم و باید قبولم کنی. بعدم قرار میذارن و یه روز اون پسر رو میبره سر راه محمد رضا. اونم میره جلو و بهش میگه تو پدر منی و من سالهاست تو این خانواده زندگی میکنم و وضع و اوضاع بدی دارم. محمد رضا بهش میگه باشه، من فعلا کمکت میکنم، هر ماه یه مبلغی بهت میدم، ولی نباید به کسی حرفی بزنی که به گوش زن و بچم برسه. اونم قبول میکنه و برمیگرده. چند ماهی که میگذره و محمد رضا هر ماه یه مبلغی به پسرش میداده، پسرش دیگه وضع و اوضاع محمد رضا رو میدونسته و از مال و اموالش با خبر شده بوده. پیش خودش میگه چرا من باید اینقدر سختی بکشم و دختراش اینقدر راحت زندگی کنن؟ میره و به پدرش میگه من خسته شدم، هر طوری شده برو جریان رو به زنت بگو. محمد رضا که میبینه چاره جز گفتن واقعیت نداره، تصمیم میگیره همه چیز رو به زنش بگه. یه روز میره میشینه و به زنش میگه ببین، من قبل از این که با تو ازدواج کنم و خیلی سنم کم بود، با یه دختری محرم شده بودم که الان سالهاست ازش بیخبرم و توی شهر دیگه زندگی میکنه، ولی الان مدتیه که پسرم اومده و من باید یه جورایی کمکش کنم. زنش خیلی ناراحت میشه و میره موضوع رو با پدر و برادراش مطرح میکنه که به محمد رضا بگن اگر این پسر پاشو تو زندگیت بذاره یا بفهمیم که حتی کمکش کردی، از همه چیز باید دست بکشی و بری. محمد رضا که خیلی از همون اولم از زن و پدر و برادراش میترسیده، قبول میکنه که هیچ کاری به کار پسرش
نداشته باشه و اصلا کمکش نکنه. الان چند سالی که محمد رضا خیلی یواشکی و پنهانی یه خونه برا پسرش گرفته و حواسش بهش هست. پول بهش میده و کمکش میکنه. ولی انقدر این زن در جریان حساب کتاب و درآمد شوهرش هست که محمد رضا خیلی به سختی میتونه یه پولی رو برا پسرش کنار بذاره، چون واقعا از زنش میترسه. حتی زمانی که فهمید محمد رضا پسر داره چند ماهی از خونه بیرونش کرد و محمد رضا تو خونه من زندگی میکرد. چقدر واسطه شدیم و ازش خواهش کردیم تا دوباره اجازه بده محمد رضا به خونه خودش که سالها زحمت کشیده بود براش برگرده. حالا یه موقع محمد رضا میاد و با هم درد و دل میکنه که پسرم دستش خیلی خالیه. گهگاهی که میاد به هم رو میزنه که یه پولی رو در اختیارش قرار بدم، وقتی که نمیتونم خیلی ازش خجالت میکشم و شرمندش میشم که یه جورایی نمیتونم کمکش کنم. حالا دیگه هم من هم دوستم واقعا بیچاره شدیم. از یه طرف دلم میخواد به اونو به پسرش کمک کنم و از یه طرف کاری از دستم بر نمیاد. محمد رضا میگه از یه طرف دلم میخواد پشت و پناه پسرم باشم و از یه طرف از زنم و دخترام میترسم. بیشتر ترسشم از اینه که خانومش از اون آقا و از جریان زمینای اون آقا اطلاع داره و میترسه که بره و جریان رو به دولت بگه که غیر قانونی محمد رضا زمینا رو به نام خودش زده و یه جورایی سر اون آقا و خانم رو کلاه گذاشته و دولت بیاد و اموال رو ازش پس بگیره. دوستان عزیز، سرگذشت دوستم رو براتون تعریف کردم و مشکلش رو گفتم. ممنون میشم که ما رو راهنمایی کنید. دوستان، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از این که امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.